سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جای دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. اگه برای اولین بار دارید منو میبینید، من شقایق هستم و اینجا از تجربیاتم براتون آشپزی میکنم. امروزم میخوام با یه خمیر جادویی کلی شیرینی‌های خوشگل و خوشمزه براتون درست کنم. همراه من باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. دوستان، برای درست کردن خمیر این شیرینی احتیاج داریم به کره، یه دونه زرده تخم مرغ، یه مقدار نشاسته ذرت، وانیل و بیکینگ پودر، شکر، روغن، ماست، مقدار نشاسته ذرت و آرد. مقدار مواد اولیه رو حتما براتون می‌نویسم. تو مرحله اول باید کره‌ای که به دمای محیط رسیده رو به ظرفمون اضافه کنیم. کره و روغن. من 250 گرم کره با یه پیمانه روغن رو بهش اضافه میکنم و یه پیمونه شکری که داشتیم هم اضافه میکنیم. وانیلی که داشتیم هم بهش اضافه میکنم و ماستی که داشتیم هم بهش اضافه میکنیم. یکم با لیسک مخلوطش میکنم و احتیاجه که حتما با همزن برقی خوب میکسش کنم. خب حتما دورگیری رو فراموش نکنیم. خب الان دیگه کافیه. الان نشاسته‌ای که داشتیم هم الک میکنیم. همینطور تو 3 مرحله آرد رو بهش اضافه میکنیم. از یه جایی به بعد دیگه باید با دست ورزش بدیم. قبل از اینکه پیمونه آخر بریزم یه قاشق چای خوری هل بهش قاطی میکنم. هل خیلی خوش طعمش میکنه و با الکش میکنم. فقط پیمونه آخر رو میریزیم، باید کم کم با دست با نوک انگشتمون وصل بدیم تا جایی که دیگه شاید احتیاج نباشه که همه آرد رو اضافه کنیم. الان من این کار انجام میدم و ببینم خمیرم تا کجا کافیه براش این آرد. هنوز خیلی احتیاج داره و فکر کنم من همه آردم رو باید اضافه کنم. چه عطر هلی بلند شد. شما حتما اگه دوست داشتید هل اضافه کنید چون هل خیلی خوشمزه‌اش میکنه. خب دوستان، زمانی که خمیر آماده شد من خمیر داخل یک کیسه پلاستیکی گذاشتم و مدت 1 ساعت گذاشتم توی یخچال بمونه و الان خمیرمون آماده است. الان من خمیر از پلاستیک در آوردم و یکم با دستم ورزش دادم و الان از دوباره یه خمیر یه دست شد. الان این خمیر رو به چند تا قسمت تقسیم میکنیم. من تقریبا میخوام به 5 تا قسمت تقسیمش کنم. یه کاغذ نسوز خمیرمو میذارم با یکم پودر کاکائو از دوباره به این شکل ورزش میدم تا کاملا کاکائویی بشه. خب الان من پودر کاکائو رو به خمیرمون قشنگ ورز دادم و تو این قسمت میخوام چند تا از این خمیرا به حالت رول در بیارم. وقتی به این شکل در آوردیم با یک کاتر به چند تا قسمت مساوی برش میزنیم. قسمت دومش سیاه دونه اضافه کردم
و خوب همیش میزنم، همونطور که گفتم با نوک انگشتام. خب الان آماده است. به این شکل یه توپای کوچیک برمی‌داریم و گرد میکنیم و با فاصله میذاریم کنار هم. میذارم داخل فر تو دمای 180 درجه به مدت 10 تا 12 دقیقه. دوستان تیکه بعدی رو میخوام با وردن صاف کنم و با کاتر کات کنم. اول باید خمیرمون رو بذاریم و روش یه دونه از این کاغذ نسوزا بذاریم که خیلی راحت بتونیم با وردن صافش کنیم. تقریبا 1 تا 2 سانت، خیلی نباید کلفت باشه. و الان میخوام با این کاتر گل کاتش کنم. خب من سری اول رو با کاتر گل کات زدم و سری دومش رو که میخوام روش بذارم یه سوراخ روش درست میکنم به این شکلی که میبینید. سعی کنید وسطش باشه. خب برای تیکه 4 میخوام از توی ماسوره رد کنم که شکلش هم خیلی متفاوت میشه. یه تیکه از خمیرمون رو برمیداریم، یک کم اینجوری حالت گردش میکنیم و میذاریم داخل این ماسوره. ببینید میذاریم داخل ماسوره و فشار میدیم و به این شکل فشار میدیم. فقط سطح خمیر باید حتما به سطح سینی فرمون بچسبه. به این شکل فشار میدیم و یه ذره میره سمت پایین و کاتش میکنیم و بعد با انگشتمون یه سوراخ داخلش ایجاد میکنیم. خب از دوباره یه مقدار خمیر داخل ماسوره میریزیم، به سطح سینیمون فشار میدیم خمیر رو از پایین به این شکل و کاتش میکنیم. خب من اینجا پودر نارگیل، پودر پسته، یه مقدار کنجد، یه مقدار نقل از این دونه سیاها، یه مقدار خلال پسته، یه مقدار مربا و گردو شکلات بنماری شده دارم، هم شکلات سفید هم شکلات قهوه‌ای. برای این شکلش هم یک مقدار از این شکلات که همراهش یه مقدار فندقه، من یه دونه گردو روش میذارم و از دوباره از این شکلات و فندقی که هست میذارم روش و یه مقدار پودر پسته روش میریزم و میتونید از مرباش رو بیشترم بریزید. میتونید از مارمارات هم استفاده کنید، فرقی نمیکنه. حتی میتونید شکلات بذارید روش. خیلی شبیه شیرینی مربایی همون درست کردم. خب روی اینا میخوام به این شکل شکلات سفید بریزم و با دونه های سیاه تزیینش کنم. بچه من یه دونه خوردم انقدر خوشمزه و ترد بود طاقت نیاوردم. کاش شکلات سیاه بیشتر بود ولی متاسفانه آخرش بود و تموم شد. الان که من دارم اینا رو درست میکنم اینجا فکرم ساعت 10 شبه، خاطر همین نمیتونم من شکلات سیاه تهیه کنم و روش از این دونه سیاه ها میریزم. الان اینم به این شکل میخوام درست کنم، ببینیم چه شکلی میشه. انقدر دلبر و خوشگل شدن بچه‌ها. با این رسیپی که من بهتون گفتم تا 2 ماه میتونید شیرینیاتون رو داخل
یخچال نگه دارید. ستاره ها رو با شکلات سفید و یه مقدار خل پسته تزیین کردم و آخرش یه مقدار خلال پسته. من تقریبا دیگه کارم تموم شده. الان اینا رو میچینم توی ظرف و بهتون نشون میدم. دوستای عزیزم، همونطور که میبینید شیرینی‌های خوشگل و خوش رنگ و لعاب ما آماده شد. امیدوارم که شما این رسیپی من رو دوست داشته باشید. چیزی که میخواستم بهتون بگم اینه که زمانی که دارید خمیر این شیرینی رو میگیرید، اگر احتیاج به آرد بیشتری داشت میتونید تا نصف پیمانه بهش اضافه کنید. دوستان، لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده. حمایت شما باعث میشه که من بتونم با انرژی ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. امیدوارم شما این شیرینی‌های خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگه سوالی داشتید حتما تو کامنت ها از من بپرسید. من با عشق به تک تک کامنتاتون جواب میدم. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.